در مرحله اول دوستان با مقداری سرکه و دستمال کاغذی ظرفی رو که میخواین توش مرنگ درست کنید و پره های همزنتون رو با سرکه ضد عفونی بکنید. من این نکته ها رو همه رو در یه ویدیو قبلی که مرنگ رو درست کردم گفتم که میتونین اون ویدیو رو قسمت توضیحات ویدیو ببینید. سفیده تخم مرغتون رو که در دمای محیط هستش رو اضافه بکنید. دقت کنید هیچ ذره‌ای توی سفیده تخم مرغ نباشه، حتی ذره‌ای. 1/8 قاشق چایخوری پودر تارتار اضافه کنید به سفیده ها، یا آب لیمو میتونید استفاده کنید. خیلی مهمه توی قوام و انسجام و کیفیت مرنگتون. و شروع به هم زدن میکنید تا مقداری سفیده ها کف کنه و خودش رو بگیره. دوستان دقت بکنید سرعت همزن پایین باشه. برای 1 دقیقه به هم زدن ادامه بدید. بعد از 1 دقیقه دوستان نوبت اضافه کردن شکر هستش. همچنین وانیل رو هم در مرحله آخر اضافه میکنیم. دقت بکنید دوستان شکر رو باید حتما شکرتون دونه ریز باشه. حتما قاشق به قاشق اضافه کنید. هر قاشق رو بزنید تا کاملا حل بشه و بعد قاشق بعدی رو اضافه کنید. اگر عجله بکنید مرنگتون خراب میشه. این قسمت تایم میبره. حتما take your time و آروم این کارو بکنید و سرعت همزنتون یواش باشه. این نکته ها رو تو تمام مرنگایی که درست میکنید باید رعایت بکنید. قاشق آخر شکر رو که اضافه میکنیم، وانیل رو هم باش اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. خب دوستان همونطور که میبینید مرنگمون کاملا آماده هستش. در این مرحله مرنگ و شکوفه میزنیم. ببینید انسجامش چسبنده باید باشه به این شکلی که میبینید. سرش رو به صورت ساده برش میزنیم و مرنگا رو شکوفه میزنیم. برای اینکه کاغذ شیرینی پزیمون زمانی که داریم مرنگا رو میزنیم از جاش بلند نشه، چون مرنگ خیلی چسبنده هستش، ته ظرفمون رو از مقدار مرنگ باقی مونده یه مقدار میمالیم که این کاغذ شیرینی پزی بچسبه به مرنگ و بلند نشه. به این مقداری که میبینید سر قیفتون رو ببرید. قیفتون رو به صورت کاملا ایستاده بگیرید و شروع به شکوفه زدن به سمت بالا بکنید. به همین شکلی که میبینید مرنگ رو دیگه فشار ندید، سرش رو بگیرید بکشید بالا تا به صورت نوک‌تیز در بیاد. سایزش بستگی به سلیقتون داره. من حالا سایز بزرگترم میزنم به این شکلی که میبینید. زمانی که میخواین سرش رو در بیارین مرنگ و قیفتون رو فشار ندید، فقط بگیرید به سمت بالایی و نوکش به صورت نوک‌تیز و قله‌ای در میاد. خب دیگه سینی من بیشتر از این جا نداره. 8 تا مرنگ زدم. حالا سعی میکنم وسطش هم یه دونه بزنم ببینم اگر بشه. ترای میکنیم. امیدوارم به هم نچسبن. یه مقدار کج و کوله شد این برای اینکه را دستم نبود. به هر حال دوستان اینا رو داخل فر 150، یعنی من بهتون توضیح بدم، فرتون رو از قبل 150 درجه سانتیگراد گرم کنید. زمانی که خواستید اینا رو داخل فر بذارید، به محض اینکه مرنگاتون رو داخل فر گذاشتید دما رو 100 درجه بکنید برای 30 تا 40 دقیقه، یا زمانی که مرنگاتون کاملا از کاغذ شیرینی پزی جدا بشن. ما اینا رو داخل فر میذاریم. دوستان در خلال اینکه مرنگامون داره توی فر آماده میشه، ما اینجا خاممون رو درست میکنیم. خیلی کم، مقدار کمی خامه میخوایم با رنگ سیاه که برای چشم و دهن
اون روح‌های هالووینمون استفاده بکنیم. از خامه فرش، از خامه صبحانه استفاده میکنم و از پودر خامه برای ضخیم شدن و انسجام خامه استفاده میکنم. من تو ویدیوهای قبلی هم اینو در واقع آشنا کردم باهاتون. پودر خامه هستش که یا میتونید آنلاین خریداری کنید، لینک خریدش رو از کشورهای مختلف توی قسمت توضیحات ویدیو گذاشتم، یا اینکه میتونید از فروشگاه‌های، اگه توی اروپا و آمریکا هستی، فروشگاه‌های ترک، فروشگاه‌های عربی، هندی یا اینترنشنال اینو دارن، یا اگر در ایران هستید میتونید از مغازه‌ها، سوپرمارکت‌ها معمولاً دارن خریداری بکنید. دوستان مواد لازم رو هم در قسمت توضیحات ویدیو گذاشتم، میتونید ببینید. مقداری از خامه اضافه میکنیم. مقدار مشخصی نداره چون که من خیلی کم درست میکنم، خیلی نیاز نداریم. هر چقدر خامه میریزیم مقدار پودر خامه اضافه کنید و هم بزنید تا به انسجام مورد نظرتون برسه. هر وقت که خامه انقدر صفر شد و به انسجام مورد نظرتون رسید دیگه پودر خامه اضافه نکنید، به همین راحتی. خب میبینید که چقدر منسجم شد. من یک کم دیگه اضافه میکنم چون باید یه مقدار بیشتر منسجم باشه این خامه، چون نمیخوایم که اصلا به هیچ وجه بریزه. خب دوستان در این مرحله ما رنگ رو اضافه میکنیم. رنگ حتما ژله‌ای باشه چون اگر آبکی باشه خامتون انسجامش رو از دست میده. مقداری از رنگ اضافه کنید. اگر رنگ مشکی که اضافه میکنید خیلی تیره نشد، از پودر کاکائو میتونید داخل خامه استفاده بکنید که مشکی ترش میکنه. حالا من پودر کاکائو نمیزنم ببینم که به چه شکلی در میاد، ولی اگر زیادی تیره نشد پودر کاکائو اضافه میکنم. چون خیلی کوچولو میخوایم از این استفاده کنیم، خیلی مهم نیست که حالا انقدر رنگش خیلی تیره و مشکی بشه، چون فقط در حد چشم و دهن هستش که میخوایم اضافه کنیم. خودش یک عالمه خامه هستش. معمولا از پودر کاکائو تیره باید استفاده کنید. دو نوع پودر کاکائو داریم، یکیش پودر کاکائو معمولی هستش، یکیش پودر کاکائو بلک فکر میکنم بهش میگن. به هر حال من از پودر کاکائو معمولی یه مقدار به این اضافه میکنم تا رنگش تیره تر بشه، چون الان تقریبا خاکستری شده. مقداری پودر کاکائو اضافه کنید. تقریبا یک قاشق چایخوری من اضافه کردم و مخلوط کنید. همونطور که گفتم حتما پودر کاکائو نوع بلک رو باید استفاده کنید اگه واقعا میخواد خامتون رنگ سیاه واقعی در بیاد. به هر حال من چون در حد خیلی کوچولو میخوام از این خامه استفاده بکنم، زیاد برام مهم نیست که کامل مشکی بشه، ولی اگه تو تزیین کیک و اینا دارید استفاده میکنید حتما باید از پودر کاکائویی که در واقع دارک و بلک هستش استفاده بکنید. به هر حال من فکر میکنم همینقدر برای من کافی هستش که روی مرنگو به صورت چشم و دهن خودش رو نشون بده و اینو داخل قیف پلاستیکی میریزیم و وقتی مرنگا اومدن بیرون تزیینش میکنیم. دوستان الان 30 دقیقه گذشته، مرنگای من آماده هستن. دوستان دقت بکنید وقتی که تایمتون تموم میشه فرتون رو خاموش بکنید، مرنگاتون رو از فر در نیارین. کاری که باید بکنین این که در فر رو شما نیمه باز میذارید برای 1 ساعت تا مرنگا خودش خنک بشه، چون ممکنه اگر به محض اینکه از فر در بیارین مرنگا ترک بخوره. به این شکلی که میبینید من در فر رو نیمه باز گذاشتم تا مرنگا خنک بشن به مدت 1 ساعت. دوستان بعد 1 ساعت من مرنگا رو از داخل فر آوردم بیرون. میتونید ببینید از نزدیک کاملا رنگشون سفید هستش. یک دو تاشون یک کمی کج شدن، ولی خب به هر حال الان میخوایم چش ابرو براشون بذاریم که شکل گستای هالووین، روحای هالووینی بشن. یه مطلب مهم راجع به خامه سیاه این که وقتی که شما خامتون رو درست میکنید تو یخچال بذارین یه کمی از خامه بگذره و روز بعد استفادهش بکنید خیلی تیره تر مشخص میشه. من الان برای 1 ساعت اینو گذاشتم توی یخچال و ببینید خیلی تیره تر شده. ما کوچولو نوک قیف رو
میبریم تا چشم و ابرو برای مرنگامون بذاریم. به این شکل دوستان چشم و ابرو میتونید بذارید که دقیقا شکل گستای هالووین هستن. مرنگ هم هستن، خیلی خوشمزه هستن و خیلی شیک و خوشگل برای هالووین هستن. خب دوستان من مرنگا رو آماده کردم. بعضیاشون دهنشون تو خالی بازه، بعضیاشون دهنشون بسته است. هر جوری که دوست دارید میتونید اخمو درستشون کنید، میتونید خندون درستشون کنید، هر جور که دوست دارید و واقعا شیک و خوشگل و کیوت هستن. امیدوارم که لذت برده باشین و حتما برای هالووین درست بکنید.